این بیادر زیاد چپ چپ طرف مسائل داره، یا ما قرضدار ازی هستم یا این قرضدار ماست. سلام علیکم. چرا چی گپ شده؟ بیا که یک ذره از دل ما بیایید هفته. بس بیادر جان. خوش آمدید منطقه ما. در یک روز بجن موتر سنگکشی پیش ما بود، روز 7 پیره 8 پیره بجن 9 پیره سنگ تا میکنیم بالا میکنیم. ما اول مشکلات مکتب داریم و دوم او نداریم. چی دیره است او در چه خب سایه 6 7 رقم میوه ماندگی در اونجا. آلو است، آلو بالو است، شفتالو است، زردالو. ما میگم مسیح تو زن کردم. نه خدا. نه خب بیا خیر باشه. تنگ فول شدی. والله. خودت چند سال است؟ 60 سال با میومد تیرت 85 سال از ما شده کی. خودت چند 85 سال است؟ 85 خدا چه استوار گپ میزنی با شیما و بقوا. عاشق در یک قسمت او بچه کال کت سنگ ما رو کار نکنی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم وطندارای عزیز، بینندگان خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و وطندارای ما که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنین. من حفیظی امیری هستم. به یک دیگر از گزارش‌های ویژه خوش آمدید. رفته هفته و کابل دیگه آدم هم میسوزانه. اگه او نداشته باشی خب بیخی یک دو دقیقه میشه بوتل و ما را در موتر موندیم. موتر هم کدام سایه برای خود پیدا کرد. او رفته در سایه و ما موندیم در هفته و به خاطر از اینکه بر شما گزارش آماده بکنیم. مناطق مختلف شهر کابل شما را چکر دادیم. چرت بزنین، هر جایی که مانده فقط یک پیام کنین به من شخصی. در فیسبوک اگر نشد در واتساپ حتما جواب میتم. من ذره پیش شما کم هم هستم که با پیامایتان درست رسیدگی نکردیم که باز خدا کنه خار نشین خفه نشین به خاطر از اینکه حجم پیام زیاد است. ما تمام فکر و حواس خود به طرف گزارش ها گرفتیم. به جای آمدیم که مربوط به ناحیه 17 شهر کابل میشه، نوآباد دیکه پک. این بیادر زیاد چپ چپ طرف مسائل داره، یا ما قرضدار ازی هستم یا این قرضدار ماست. سلام علیکم. جور هستی و خیر هستی؟ جان که جور است بخیر هستی؟ فضل خدا ما قرضدار توستیم یا تو قرضدار؟ نه خدا نکنه، نه تو قرضدار بستیم نه ما قرضدار. حالا بولو گرفتیم. نوشک جانت. سلامت. نام چی است؟ نام احمد جواد است. احمد جواد جان. حالا بولو را نو کردی یا که نه اونجا موترم بغل استاد بود دیدم که حالا بولوش خوبش از گرفتم. خانه کجاست؟ خانه 315 است. خیلی شما دیگه این از لیسه مریم هم اون طرف است. بله. چکری آمده بود. تو چکری آمده یک تا دوست ما کار داشتم رو دیدم طرف خانه یالا بولو. اگه خدا که تو میخوری بگی دیگه. والا اعتراض که بگو بچه باشه این غیر چشمایش میمونه. خب بگی یعنی یک دانه برای تو یک دانم از من. نه خو صحیح بگی. نه باز عزیز یادش دیگه باز گفتی یک ذریش تازه میکنی بخو. نه همون سلا را بلا نکنه. نه خدا نکنه سلا. قربان رسید دیگه حالا که میگیره بگیرم من باز مجبور برم پس یک مرسی را در موتر بانمش خیره ای باشه. باز یک روز ما تو در یک جای خاص سر خوردیم که ان شاء الله خوش شدیم از ملاقاتت. با عزت باشید. زنده امر باشی. خدمت خیر ببینی. خداحافظ. سر بلند باش. الله نگهدار. السلام علیکم. خب خداوند همین محبت مردم ما را کم نسازه از سر ما، سایه مردم هم کم نسازه. اینمی مردم است که ما هستیم. بعضی جای گزارش می داشته باشیم. در اول گزارش هم که پالی ما میاین باز ناگزیر هستیم که یک سلام علیکی همراهشان بکنیم. خب نوآباد دیکه پک، این سرک مستقیم به خود اونمو تپه سرای شمالی است که شما تصویر میبینید. تپه بادامباغ، تپه سرای شمالی از اینجا هر دوش معلوم میشه و سمت که به طرف بهارستان یا حصه دوم کارت پروان بگوییم از این مسیر که به طرف باغ بالا هم سرک رفته. یگانه گپی که اینجا به خاطر هم سرک جور نمیشه هر وقتی مردم شکایت دارنی هم در این گزارش پرسان خواد کرده. در این قسمت تصمیم ما این است که امروز در این منطقه نوآباد دیکه پک در سر سرک گزارش کمتر داشته باشیم، زیادتر به طرف همین خانه‌هایی که اینجا آباد شده. از سابق برای ما دوستایی که پیام کرده بودن گفتن که در این منطقه بسیار خانه‌های سابق است. از سابق مردم در اینجا آباد کرده خانه
و کسایی که در اینجا بودن که حال بیرون از افغانستان هستن، خدا کنه که از همین لحظه دیگه یاد خاطراتشان تازه شده باشه. چشم ما به لوحه مکتب خورد، مکتب متوسط ذکور نوآباد دکپک. السلام علیکم. بیادر خوب هستی؟ بخیر. ساعتان خوب است، بسیار خوش آمدید. سلامت. جور بخیر. ساعت بخیر هستی؟ جور هستید، بخیر هستید. جور هستن. چیل خیر کلاگی سایه میپالا. چرا چی گپ شده؟ بیا که یک ذره از دل ما بیایید هفته هفته. وقت خوب است بیادر جان. خوش آمدید در منطقه ما. سلامت باش. جور هستی، نه نام خدا این مردم نوآباد که پک کلش تاب خوش است. سعی کن نام خدا کلاگی خنده روی. کار کلاگی جور است. ها؟ خوب است، خدا را شکر. نه خوب است شکر که خوب است. تشکر رفیق. بخیر است. تشکر لطف کردی. جان زندگی دیگه باید مبارزه کنی دیگه. خب که شام تیر می. ایشان تر میشه. این هم مگذرد. حال باز یاد دل ما که تنگ شوه یک کمک پیش بین که یکی مدرسه هستیم، یکی مدافته، باز یکی سیاه معلوم میشه دیگه سفید. بله. ما خو سیاه هستیم. نه خدا نکنه. امی یگان تا که باز یاد دق آورد، باز یک عکسک در فیسبوک میپرته، گفته هم رفیقای ما باز نوشته میکنه که این هم مگذرد. این هم مگذره. حالا می بیخی یک رقم سیالی شریکی شدم این هم مگذرد. ضرب المثل است دیگه، ضرب المثل است. قربانتان بخیر باشین. مکتب دیدم بیایم خیلی سر مکتب اینجا سابقه است، تو که اگه وقت دارین که تمام دقیقه چکر بزنین، اگه نه که وقت ندارین باز مزاحم نمیشیم که کسی از کار نمانه. خب به خاطر اینجا آمدیم که لوحه مکتب هم در تصویر ما به معلوم شه. بله. این مکتب از شو وقت است در اینجا؟ دین این مکتب خب بسیار سابق بود، اول ابتدایه بود. بازی متوسطه شد، ما سال 95 را متوسطه ساختیم. اون تاریخ هم نوشته سال تاسیس 1395. این متوسطه است. لیسه نسوان دکپک در قسمت پایین است و ما یک مکتب است که جمع کرده دولت برای ما، مگم طالب به حساب امارش کدام اقدام نکرده. اقدام نکرده. ما مشکل مکتب است 100% داریم. متوسط است باید لیسه داشته باشه. لیسه باید داشته باشیم چون که نفوذ زیاد است. خونه شخصی هستی البته. این کرایه میتن. این با کرایه میتن منتها مردم منطقه نه دولت کرایش میده. کرایش دولت میده، خانه شخصی است، خانه از شخص است. ما این مکتب نداریم. باور کن که نفوذ منطقه ما از یک ولسوالی که زیاد است. نام خدا. مدامی خدا زیادش کنه، این نفوستان جمعتان جمع باشه. ما سر سرک گفتم کش میکنم در سر سرک نباشیم، داخل بریم ببینیم که چی مشکلات داره مردم این منطقه. یک گپی که چشم بلاوی مکتب خورد، همین مکتب خودش مهم است دیگه. در محیط منطقه اول ما ستون فقرات یک مملکت مکتب است. اول مشکلات مکتب داریم و دوم او نداریم. مکتب نداره، شیشه میاله نداره، داخل مکتب سعی کنیم تیرما که میشه تفلکا کلش البته از خونه بیخی هم میتونه که کامریتان ببینه. یک دانه شیشه نداره. چند روز پیش وکیل گذر ما ابتکار کردن فقط اون پرده را گرفتن که استادا محفوظ باشه، کمی کوچه سرور و برور زیاد است. ما فقط اونمو این ابتکار خود امی ولس بود. دیگه منتها این مشکلات ها باشه. سرک ما خراب است. سرک ما بسیار خراب است. اینم دولت‌های که آمده هیچ اقدام نکرده که میره جور کنه. ما موتر نداریم که شار بریم. نه موتر شاری لینی نمیه که ما شار ببره به خاطر که میگه سرکتون خراب است، موتر عوارض میکنه. حالا این مشکل سرک دکپک جور نشد. اجان خیلی وقت پیش ما گزارش داشتیم گفتن کار شروع میشه. امروز صبا نمت مونده دیگه. میگه بزرگ امیدوار ما هستیم. چی شده گفتی؟ بزرگ نمر که جو لغمان برسه. حالا ما میگه پس تازه مدت تاسیس شده که یک امیدواری است که از اون طرف شروع کردن. منتها دیگه ما هم تمی امیدواری هستیم 35 سال میشه که امروز صبح ای که خدا مهربان است که ان شاء الله که جور شه. خیر باشه. واسه توان بده که بخیر جورش بخیر باشین. ما میگم در پالی ازی قربانتان، در پالی ازی که حکومت ما باید توجه کنه، همین تجارای ما که از واسه توانشان میشه و مردم دکپک یک مکتب لیسه خو جور کنین. مردم ما یک 10 نفر تجار ما یک جای شود دست به دست هم بته باور کن لیسه چی که بلند منزل آباد میشه. میتونن. میشه. خدا صورت که اون مسئله چشم کور است، نه از چشم کور او میره دل بسوزه. گفتم تو شیشه نداره. ان شاء الله که نداره. اگر تا دیگه دفعه بخیر بیایم دیگه ان شاء الله که خوب شده باشه. تشکر حافظ جان قند تشکر.
تشکر. در جنگل میگیم جای مکتب هم داریم که به حساب جور شود. جایش هم داره. جایش هم داره. مقصد اعمار نمیکنن فعلا. خدا کنه جایش داره. نگاه کردیم منتهی که توجه نکردن متاسفانه. بیا توکل ما به خدا. خوش شدم. تشکر رفیق جان. چاش باش. تا دیگه دفعه با خدا چاش باش میمونم خدا باش. کنه یک سخی پیدا شود که خدا مقام مکتبم می‌کنه. بخوره. خودت واره. تشکر رفیق جان. السلام علیکم. عزت باشید. خداحافظ. الله نگهدارتان. تشکر. خوش باشید. خداحافظ. تشکر از تلویزیونتان. زنده باشین. قربانتان. سلام سه. با امان خدا. امان خدا. این منطقه حتی موترهای مخصوص خودم داره که اونجا نوشته است نوآباد. شاید از کسی باشه که اینجا موترش همیشه زندگی میکنه. تا بال دیده باش در کدام منطقه نام منطقه در موتر نوشته باشه در کجا نوشته؟ در کجا؟ تو غیر موترهای ملی بسای شار میره. آیا از 14 نه شمایی که بینده ما سنی بچه از 14 بگه موترهای ما نوشته می باشه در پشتش طرفه 14 میره. اینجا می رفیقا مجلس کردن. خیرتیست باش کال کس سر من قار نشه. جور هستین؟ هیچ کس شور نخوره که نمام جوشیدیم. بیش در پولی میشی. اولی سلام مجدد. پولی بیشی که تو وطنی بیشی. سلام علیکم. که بخاطر مستاد شوی. خوب هستی؟ خوب هستی لالا. الان که جور هستی. تام جور هستی؟ شکر الله کن خوب خب تام جور هستی؟ شکر الحمدلله و دعای. چی دیره است او در چی خب سایه. 6 رقم میوه ماندگی در اونجا. آلو است، آلو بالو است، شفتالو است، زردالو. قربان چم. هیچ رقم دیره است. حالا روی خستگی و خاری و زندگی رو می‌بینی. چی میگی؟ نه چی تو نمی‌بینیم والا. اینو چوپا چوپی را که می‌بینیم اینو خودش یک زلگی است. چوپا چوپی یعنی که رفته رفیقا رفته؟ نه بخ. یک وقتی که می‌آمدی ایران جمع جوش بود. مال کل مردم کشیده. تنگ شدی؟ نه. خب یا خیر باشه. تنگ فول شدی. والا. حال چی کنیم خب؟ دلم والا از این وطن خودمون بیخسیار شد. نه دیگه مقدرم نه دیگه حالا خب وطن ما چی کنیم با نمیش بریم با کی با نمیش این ما هم هستم از ما هم رفیقایم زیاد رفته یعنی برادر ما 2 روز میشه که دیپورت شد از ترکیه 2 روز میشه یک روز شنبه دیپورت شدیم اومدیم ما تنها خودت نه دوستا زیاد بود دیگه یک 300 نفر بودیم از کدام شهر گرفته استانبول اسناد هیچ چیز نداشتی نه دیگه تازه رفته بودیم 1-2 ماه میشد رفته بودیم باز 2 ماه را دیگه اونجا پت میگشت خدا دیگه ما قاچاق هستیم دیگه چی کنیم باز رایلش چی بود کجا چی باید میکردی که تو را دیپورت نمیکنی لالا که املیک نداشته باشی مدرک نداشته باشی دیپورتت میکنه فامیلی باشی دیپورتت نمیکنه از فامیلای شما اونجا کس نبود نمیتونه اسپانسر کنه که خودم فامیل کسی از خیش قوم فامیل داشته باشی سرپرست داشته باشی میشه اینجا مکتب درس خلاص کرده بودی 5 تا خوانده بودیم باز علاج کردی 1-2 سال تو ایران بودیم آمدیم پس افغانستان پس رفتیم پیره ترکیه خب یا خیر والا جگرخون ما ساختیم من میگم که تو گرفته کلگی شیشته ما آمدم گفتم باش خدا کنه کمی آمدن اما سر حسابتون راه نرفته باشه نه خدا نکنه یک رقم تو دیدم نه من گفتم خدا دیره کرده این ساعت مگم نه دلا کلش پر است او بده نه والا دلا کلش پر خب یا خیر باشه قربانت چی میکردی کدام هدف داشتی که رفتی به خاطر کار به خاطر زندگی کدامش به خاطر کار و هدف داشتیم دیگه زندگی خدا جور کنیم نشد نصیب قسمت بیشک ممکن دمی خیر تو هر چی خیر باشه دیگه هر چی درست همین باور بگو که یک برگ بدون امر خدا سے به زمین نمیفته همین که مفتد اون یک گپی است نصیب قسمت نبود دیگه توکل به خدا ببینیم چی میشه دیگه یک در قانونی که بری با زیاد مصرف میشه قانونی لالا $3,500 میشه تو ترکیه بری آسانی هم نمیشه پاسپورت بگی فهمیدی $3,500 داشته باشی همیشه یک کار کنی همیشه یک کار بار میشه حالا هم $3,500 تا همیشه باند کنی لالا کار بار نیست چی کنی چی کار کنی اگر باشه این طرف یک قرض وام یک چیز یک قرضه و این چیزا یعنی میگم قانونی که اگر باز تصمیم داری بری یا نه تصمیم از بخیر نمیشه روز بره اگر این رقم میری که باز بر جنجال جور شو نرو بریم توکل به خدا میریم دیگه ایسات نمیشی میریم سمت اروپا دیگه آینده خدا جور کنیم دیگه نمیشه ایجام توکل کل ما به خدا بیشک بسیار تشکر
خوش باشید. بریم لالا چاشت کدمو. نه هیچ گپ نیست. خوش شدیم لالا با عزت باشید. با خدا. خوش آرام باشیم. چی کنیم؟ والا ما و شما 50 سال هستیم یک رقم. ما و شما که دیگه خدا ما همین رفیقا و جوانای ما که میبینیم همین جوانای ما را این رفیقای ما که 50 ساله بسیار جگر ما خون میشه. کلش افسرده شده. اما تو ما میره دیدم که همین چهره خستگی و زره. نباشید اگه رای نزنه کمک خود استوار بگی توکل چاشت بخور. میتره باشه خوش میشه. بسیار تشکر. سنجیده برو که رفتی خواه؟ بسیار تشکر. الله نگهدار. تشکر از اینکه با ما هستین. ما دیگه نمیجم رای کاکایم میشینیم دیگه قسم میکنم. السلام علیکم کاکایم. چی حال داری؟ صحت خوب است؟ جانک جور است؟ والله شکر پدر خدا. خوب سایه را خو گیر کردی. والله شکر دیگه. اینمی دیگه جای ما میدی. نشینیم ما بگو نمیشه. نمیشه نه دیگه. اینمی بچه‌ها جمع شدن یه ساعت میشین دیگه. خیر ببینی. خانه همیجاست. همینجا سا. است بودم دمین آباد. همینجا تخمینا یکان 200 سال میشه که میگستیم ما. 200 سال؟ 200 سال. از خود چند سال است؟ 100 سال با میوم میتیرد 85 سال ما شده کی. خود چند 85 سال است؟ 85 خدا چقدر استوار گپ میزنی با شما و بقوا. شکر پدر خدا. وقتای شما خیلی چیزای خوب بود. خوب میخوردین، خوب میپوشیدین. اینا و ما چیز نماند. در اون وقت مسابقه ما چیز نمیخوردیم، چی میخوردیم؟ یه چیز خدا نبود تا دقیق فریمانی. حالا در مسابقه نبود. در مسابقه غیر پیاوه میخوردی، غیر بیادن کچوران نبود. اما صبح چاش پیاوه بود، بیگام بود، پیاوه بود. حالا کسایی که در خانه میره که گوشت است، پلاو است، دیگه است، ایران اون یک چیزی میخورید. همین نام تماما نگفت. نام عبدالواحد. واحد. 85 سال سن داریم. مگر یک تا آساگک داری؟ آساق دارم. همی یک موضوع دیگه ای که آدم وقتی که همی سن سالش بلند میشه باز پشت جوانی زیاد دقیق. والله یک چیز است که جوانی یک چیز است. یک وقتی بود که ما به جان عزیز اینی میگه که سنکشی میکنیم، سنکشا بودیم، سنکشی میکردیم. در یک روز به جان موتر سنکشی پیش ما بود، روز 7 پیره 8 پیره به جان 9 پیره سنگ تا میکنیم بالا میکردیم. بچگی بود این نمیفهمید که چه رقمی تیر بود. اینا را که وقتی که پیر شده دیگه اینی آثارا براش داره میتونه. جوانی است. جوانی. آخه جوانی. نه دلکت زنده. والله روز بگه شکر خدا دل من زنده است. من به جان عزیز یگان 5 دفعه جرمنی رفتم. جرمنی رفتم از این موتر می آوردم به جان عزیز. من باز 3 دفعه بیت شریف رفتم. خدا قبول کنه. خدا قبول کنه دیگه به جان دلم زنده است فرض خدا فامیلی. اول ما که فکر میکنم سنتی بچه‌ها که سر میکنم یه بچه‌ها الان شکر مال خدا شکر 6 تا بچه است. این بچه‌ها کلیش بوکسر است. لکن میاره به جان کلمه به جان عزیز چی کردن میتونن. یا شکر خدا به جان عزیز. شکا و یک چیز دیگه که 5 دفعه جرمنی رفتی کاربارت هم خوب بود، زندگیت هم خوب بود. باز زندگی ها یگان تا که جور میشه باز فکر یگان گپای دیگه به سرش میزنه نه میگه یگام زنه دیگه بگیره میشه. ما میگم مسیح تو زن کردم. نه خدا. نه. بازینا میگم پورا بتانی ما چون که خودت یکیش رفت دیگه ایش گرفتم دیگه ایش رفت دیگه ایش گرفتم. کجا؟ خود کرد. از دنیا. هم زمان نه دیگه. نه یک جای نبود. هم یکیش مول بعد 40 تا شد دیگه ایش گرفتم. دیگه ایش مول 40 دیگه ایش گرفتم. حالا فضل خدا این عزیز بیادر 6 تا بچه و 8 تا دختر عزیز به جان عزیز چند تا دختر چند تا بچه دیگه به جان عزیز. تا در مجموع اولاد داریم. تخمینا 16 تا 17 تا شد. نام خدا نام خدا. میرمونی خدا. ولی نه پیسه تیل نمک حالا کس بچه‌ها با شکر از خودم یک چیز زمین است. با بچه‌ها هیچ کدام احتیاجات ندارم. دمیجا اون بچه‌ها به کلش به دکان داره به جان عزیز یکیش مامون بانک به جان عزیز باز صدای کرپ آمد به جان عزیز. ما باش چون چیز ندارم. هنوز ما یک چیز یک زمین دارم با بعدا کمک میکنم خودم. والله به جای خدا هنوز تو براز آره به کمک میکنم.
نه پدره نه در این سن سال هم میگه باشه اگه نه دیگه در این وقت باید اولاد پدر جمع. والا نه من برشتم کمک میکنم از جمعه خوش شدم یک دقیقه قصای شخصی تام با ما کردی. خدا کنه از سر ما قار نشده. لباسی آرام یعنی دیگه پک اصل دیگه پک همیشه است نوابادش خو میگن همیشه. اصل دیگه پک بجن سابق منم ترای شمولی کی است اصل بعد دیگه پک همونجا بود او یک وقت یک دیبا کلان خلا بود که تخمینا یک اندازی یا 20 زمین بود او کلش یک قلا بود بازو 4 دروازه داشت به شرق و غرب با زمان من بجن یک 500 خانه بود بازی نواباد بود نواباد به نام نواباد دیگه پک میگه بجن که یک نواباد در شام بود یک نه در اما چیز طرف دیمازنگ او به خاطر از این به نوابات دیگه بک میفت که بجن عزیز که مردم شناخته شه که نوابات نیست نوابات دیگه بک او خاطر بجن نوابات دیمازنگ ما اشتباه میکرد مردم اونجا میرفت این به نوابات دیگه بک بود به می خاطر یاد میشد دیمازنگ که بلد هستی حتما شارنه و ایجایار هم بلد است. شهر در وقت شارنه و بجن عزیز هیچ چیز نبود در شارنه نه خانه بود نه یک دفعه بعد شارنه کم کم خانه جور شد ما یک وقتی بود به جان عزیز سنگکش بدیم خر داشتیم خرکاری میکردیم به جان عزیز از این سنگ میبردیم و در چهار نبود از زمین نواباد میرسیم کوه میبردیم در سر خر 5 پیره 6 پیره سنگ میبردیم به جان عزیز اونجا تا توپ توپ میشد بیگاه میامدیم در خانه به جان عزیز یعنی میگه یک رومانون تر خوش به جان پیدا میشد اون خود بعد بار دور پای یک سنگ میفروشیم به جان عزیز از همون زندگی رو هم ساختی دیگه جای داد از همون یک سنگ اوقات موتر نبود دیگه نبود به جان یک گازی بود مثلا گازیا بود بدر این از این سوال میشد مردم میره به در طرف شهر میافتیم از اون مردمای نواباد هم دیگه یک خودت نمیجستی والا مردم نواباد روی سفیدا کلی بیچاره به خدای بیامد کلشون رفتن علمی که بدر یک من موندیم یک دو نفر دیگه موندن بس خلاص دیگه خدا رو دراز بده بسیار تشکر بیخی و لازم دورانای گادی و یاستی دیگه خودت گادی بود به جان عزیز علمی بچه‌ها گادیوان ما گادیا بود از این از سوار میشیم اوقات یک قران میدیم تا بچی رو ببرده تا شوار میبرد حالا اگه او یک قران باشه میلیونر هستیم حالا خود به جان عزیز یک قران بود دیگه اوقات بعد یک قران ما میگفتیم در وقتی که میبود ما در کار که میریم در سنگکشی بازی باغا بسیار باغای انگوری بود این هم باغای انگوری بود یعنی باغای 16 پولی و 6 پیسه بود یک 16 پولی که بعد میدادیم یک توانگ بجن انگور دانگی برای ما میداد این باغای بود که سعی میکرد که باغای برکی نامش بود انگورش بجن دید فریمانی ورزا بعد کلش نزد خراب کرد هیچ درون برای شرما میدیم شکر که جور هستی چی گرفتی لیمو خریدیم خب میبری خانه برای خود میگه بر پایداری خوب است گرمی ها من خوب بچسبه خیلی شوانه میگه بخوری بر پایداری خدا هر روز میبرم خانه ما زنگ میزنن باز قاعده توانم میخرم یعنی ما یگان وقت دردی میگیریم بجن شب در خانه میخوریم بجن چاش میمونم ماشو با خدا خوب عزت تمام میکنم نون میتونم مثلا چای میتونم مثلا الله از همین گپایت گرفتم که 100 نفرم همیال که ما باشه امور جواب هستی میمان از همیال بوده بجن کار است کو خلاص واس پیشین چاش پیش بیا اینا وایزا به مذاق بر نمیتن الله نگهدار با خدا کی خوش شد اینجا چطور بیروار است؟ با جور است؟ بخیر است؟ جان جور است؟ این از کی است؟ این اون از اون نفر است اونجا کابل فروشی میکنی بچه‌ها از میرن در کوچا جمع میکنن از همین کوچا از کوچا میارن اون باز پس بر از این سودا میکنن اینیا میاره؟ جور هستی؟ بخیر باشی. نامه چیست؟ نام رایل. رایل جان خوب هستی مکتب میخونی؟ مکتب میخونم. کارم میکنی؟ یار از کجا آوردی؟ یار از کوه نواباد. اون تو دم کو میکردی؟ از جویا و یا دیگه این قطیای نوشابه بیارن؟ باز زیر چه رقمی میخره از پشتن لالا؟ یار دیگه طولکی میخره. طولکی میخره؟ کیلوگکی سیرکی چه رقم است؟ کیلو ما سیر است. سیر چند میخره کیلو چند میخره؟ مساله و اینا سیر 180 میخره نانقاقی چیزا رو سیر 120. سیر 120. خوب است دیگه باز روز چقدر کار میکنی؟ روز 1.5 ساعت هر چی برابر. روز 1.5 ساعت است. وزیر خودت خرج میکنی گفتی اگه آن تا کت خرچی یا میتی در خانه؟ در خانه ایتم. دیگه که از خانه کار نمیکنه؟ میکنه بیادرم است پدرم است.
باز در پالی از این مکتب تام خو میری گفتی. اگه بیخی تنها مکتب بری کار رو وا کنه میشه؟ میشه. خب من خودم میکنم. شوقیستم. شوقی کار است. مقصد زیاد فکرت او طرف درسا بگی. صحیح است؟ آفرین بچه کاریگر. خیر می‌بینی. این سمت به طرف تپه بادام باغ و سرای شمالی که در اول گزارش هم میگفتم این سرک رفته. یک چیزی که همیشه که در اینجا بیایی همی خاک و گرد اینا هست، ولی یک تعداد مردم مراد میکنه یک تعداد نمیکنه. اون امروز که مطلع تیر شد وقت خاک باد شد اون محیط هم یک رقم گفته یگان تا آلوده میسازه. به هر صورت یک چند تصویر ببینین از اینجا. میخوایم که بریم دمی داخل همه قریه نوآباده. اگر این کوچه کلش پخته است. کاکای ما همراه ما است. تشکر از شما که با ما هستین. کاکای نامتان برام بگو. نامم پایینده محمد صاحب، ولد فتح محمد، از باشنده همین نوآباد دیکیپک میباشم. بسیار تشکر. چند سال از اینجا زندگی میکنید؟ یار از خودم از پدرها بود، خاص خودم 64 سال میشه که اینجا هستیم. پدرم هم از 100 شده بود که فوت کرده گفت. خدا مغفرت. آمین. خیر باشی. زیاد خانه پخته شده در اینجا. خب بازی که مثلا اینی بلند منزل را که ما در اینجا میبینیم، این خانه پیش سر که میبینن. بله بله. در یک قسمت او بچه کال کرد سنگ ما را کار نکنی. ما گفتم داری ما دروازه خورد صدایش در بله سر. و خیر باشید. یک اونو قسمت اونو خانه مانده از بالا خانه صاحب غیر کدی مانده. مسابقه که خشت خان بود یا پخسه بود و از بین رفت. باز اون که مانده باز اون ما را ترمیم کرد یا جور کرد یا پخته کرد یا باز خوری پخته کرد پیش سرش خامه است. مقصد یک گزاره‌ای جور کردن دیگه. این نوآباد از چه وقت نوآباد شد؟ از اون وقتی که باز امیر عبدالرحمن خان نمی باغ بالا بود صاحب. امیر سفیدای ما پیش رفته بود اینجا، ما در شهر کابل کنو بودیم. یعنی اینجا آمده از اون وقت به نام نوآباد دیکیپک است تا اینم نام نوآباد دیکیپک است. پیش از این که خانه‌های سابقه بوده باز نو آباد کردن دیگه. نو که شد دیگه باز نوآباد. نوآباد است ولی اینی خانه هم سابقه بوده. این خانه هم یک پخسه بوده صاحب 4 در 4. باز امروز صاحب که پیشتر دیدنش خوارزادهش از به حساب دکتر است. باز اینجا برش داد یک رسته خانه جور کرد برام. صحیح. بخیر باشید. او نوجه اون دروازه را میبینیم بیایم تو بریم نزدیکش باز اونجا گپ خاطر زدیم. این کوچه را چه وقت سمت کردن این نوآباد؟ شاید یک 4 سال شوه. همین مؤسسه هابیتات یک دفعه ما هم یک دفتر بودیم. اما رئیس دفتر ما گفت که بیادر خانه شما در کابل است است از یک چیز آمده. باز اون بود آمد سروی کرد تا سر جویه. باز این کوچه را سمت کرد تا که اون تو سعی که پرانه شد بیخی دروازه گم شده چیز. از این خانه چقدر وقت شده باشه؟ ایام از 200 سال میشه دیگه. 200 سال؟ بله بله. اینیام باغ بود، باغچه‌اش بود صاحب. یگان آروسیا که در این منطقه ما میشد کلش نمیجا میشد. بازی را خدا بخشه او ریسافید مرد بچه‌اش فروخت دیگه. حالا زر یک باغچه بود 4-5 فامیل در با این زندگی میکنه. این قصه چند سال پیش میکنی دیگه؟ یک 100 سال؟ 100 سال میشه صاحب. بله از این جوران کمی میشد از آروسی و میگه پاک میشد شاید 80 تا بالا شوه. که ماشک بودیم هم آروسیا میجا میشد. اینی دروازه هم 100 سال است. بله صاحب. از یک آدم بود. آقای صاحب حفیظو میگفت یام بود و هم بود از خودش بود. خیر باشی. والله این خانه‌های سابق دیگه چقدر میورسی خانه‌های سابق خرد بوده نه؟ خرد بوده بله صاحب. حالا اون 1 متر در 1.5 متر هم بوده باشه دیگه. کلشون تو خرد بود. حال پسانی گپ پا برآمده. یکی نوآباد یکی باز کسایی که توانایی داشت دیگه از خرچ و مصرف کردن آباد کرد. بله صاحب. مثلا کسی که وضع داشت اون حالم جور کرده. کسی که نداشت اون مونده دیگه. خوش شدم کاکایم. از دیدنت خوش شدم. بخیر باشی. فکر میکنم که از خانه‌های سابقه دیگه کم مانده. به خاطر آبادی زیاد شده. آبادی خودمون فیصله شد دیگه نتونست یا روی کش کرد یا پخته کرد یا خامه کرد یا بیادرها بود جدا شدن. باز دیگه جای رفت یکی دیگه را خرید یک سرپناه جور کرد مقصد. قربانت سلامت.
خب ما هم دیگه رسیدیم پیش مسجد جامع نوآباد دیکپک. در گزارش اگر نبود کوشش میکنیم که در یگان تا گزارش های ما حداقل هم لوحه مسجد خود مسجد را داشته باشیم. اگر در هر گزارش باشه خوبتر است. باز به دلیل ازی که در یگان منطقه یگان رفیق ما میگه مسجد ما قدر مقبول نیست، باز مسجد منطقه ما را نشان ندی که باز ما را میگه این مسجدشان اینا دیوارای شیر رقم است، کونه است یا خب به هر صورت که باشه. همو میگن روز محشر که جانگداز بود، اولین پرسش از نماز بود. یک چیز واضحه است دیگه، مسجد جای عبادت است، مهم است، با ارزش است برای مسلمانان. به هر صورت کاکا پاینده محمد در پالی ماز از این مسجد بگو یکی مشکل در اینجا پیشتر دیدیم زیاد بشکار را میبردن این طرف. او تا قسمت های بالا مردم نداره یا چه رقم؟ والا صاحب کل نوآباد سابق هر خانه چا داشت. حالا دم 100 خانه می چا خو بیخی به کلی خلاص شدی، چای عمیق میزنن. دنیم چای عمیق هم در 150 160 هم که میکنه خشک میشه. میل تا 180 این مسجد است فعلا خوب است. اون پیشتر که 170 هم است خوش شده. دیگه از مسجد دیگه نام خدا نفوذ ما زیاد است. مدرسه هم داریم، در هفته 100 شاگرد هم است. دیگه او داره فضل خدا خود مسجد خود مردم از نگاه او بسیار بیچاره است، هیچ ندارن دیگه. خلاص یا میرن از تانگ تل میارن یا کوچه دوم است یگان ذره در کراچی میارن. چقدر نفوس هست در اینجا تو میتونین گفته تخمینی؟ 7600 به حساب میشه. کل از این بیاواز؟ کلش بیاواز. سابق چی بود؟ سابق کلگی چا داشت. چا خشک شده؟ چا خشک شده، بازی چای عمیق زد و هم خشک شد. خب پس دوباره واسه مردم چی است به نظر شما چون اینجا زندگی؟ نمیست که کدام مرجع باشه که بکنه که ذخیره بالا کنه که مردم یا نل بگیره یا برامون نوبت کنه او بته که گزاره و وقت. در چند متر او میبره اینجا؟ او خود فعلا در 100 متر تراس نشانی بته. خب باز اگر یک 2 روز 4 روز بگیره پس خشک میشه. اینا که اقلا 180 190 تا 200 باید از باشه که مردم استفاده بکنه. خیلی بینی کاکا پاینده محمد، بسیار زیاد تشکر. یک موضوع دیگر هم میخوایم بگویم، مردمایی که یک ذره یک دستتان میچله در یگان منطقه کمی گزارشای ما را دیدین که تا مردم این منطقه گپ بزنین، یک ذره کمکشان بکنین در قسمت او یا در قسمت لیسه یک مکتب که گفتن در این منطقه. خدا خیرتان بده که میکنین یگان ذره شما تجارای مون خو یک کمک زیادتر توجه بکنین. بر علاوه که حکومت ما کرد یا نکرد خو خدا توفیقش بده که بکنه. به هر صورت این بچه‌ها را هم که شما میبینین در این تصویر، بچه‌ها با یک صدا بگوین وقت ما خلاص است. خوب هستین؟ نه والا چای نخوردین. شما را که چیز نمیته. خوب هستین؟ خوب هستین؟ جور هستین؟ شکر فضل خدا. کلاگی خوب است؟ شکر فضل خدا. مرا بخیر دیدین؟ شکر باشه. از دیدن ما خوش شدین؟ بله. ما هم شدم. زنده باش. بسیار تشکر از تشکر از شما. بسیار تشکر. فرصت این گزارش هم به تمام رسید و در نوآباد دیکپک که طرف سرای شمالی است، اونم یک نوآباد دیکپک از مربوط ناحیه 17 میشه. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل، خداوند یار و نگهدار همه ما شما.